تداوم محدودیت‌های تجاری و انسداد مرزی میان افغانستان و پاکستان به چالش امنیتی و اقتصادی میان دو کشور مبدل شده. مقام‌های بخش خصوصی پاکستان میگن که ادامه این وضعیت در 10 ماه گذشته تنها افغانستان را متاثر نکرده، بلکه حدود 1 میلیارد دلار به صادرکنندگان پاکستانی نیز زیان وارد کرده و بخش قابل توجه از فرصت‌های تجاری و ترانزیتی این کشور را از بین برده. توقف ترانزیت کالا به آسیای مرکزی، افزایش بیکاری و آسیب به فعالیت‌های اقتصادی در خیبر پختونخوا از پیامدهای دیگر این تصمیم بوده. در این نبض خبر سیاست‌های امنیت محور پاکستان در قبال افغانستان و خودتحریمی اقتصادی اسلام آباد را به بحث می‌گیریم. درود بر شما، من عایشه شریفی هستم. مهمان من در این نبض خبر استاد سعید مسعود، استاد دانشگاه هستند که از طریق زوم وصل شدن. استاد سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. میخوایم بحث را از اینجا آغاز بکنیم. میدانیم که پاکستان در قبال افغانستان سیاست‌های امنیت محور داره، مرزهایش بسته کرده و تجارتش با افغانستان متوقف است. دیدگاه شما چی است؟ امین سیاستی که پاکستان در قبال افغانستان روی دست گرفته چقدر به اقتصاد خود پاکستان زیان وارد میکنه؟ به نام خدا، سلام بر شما، سلام به کسایی که مرا میشنوند. تشکر از اینکه مرا دعوت کردین و در برنامه وزین شما همراه شما بعد سالها می باشم. بازم شما بر شما مبارک میگم، خوش آمدین دوباره به رسانه‌ها، جای شما خالی بود. خدمت شما عرض شود که خب از اول باید بگویم که افغانستان پاکستان یک تعریف امنیتی از ما داره. هم پاکستان هم چین در اوایل تعریف اقتصادی نداشت. از این لحاظ اونمو حرفای سیاسی که باید ما یک کنفدریشن تبدیل شویم و یک کشوری که دنبال رو سیاست‌های پاکستان باشه و نوع یک دهلیز باشه از پاکستان از جنوب آسیا به آسیای مرکزی و منافع پاکستان در اونجا تامین بکنه و جانب دیگه یک کشور باشه که تنها کشور مصرفی باشه و تمام تولید از پاکستان و مصرف از ما باشه، تعریف اساسی استراتژیکشون است. بعداً وقتی که چنین حرفای شد و خب اگر بگویم بسیار گپ کلان میشه، ولی اینا بالاتر از 106 مرتبه دروازه‌های خود بستن و ما 4 بندری که امروز اینا داریم او رو هر 4ش مسدود شده 106 مرتبه که بالاتر از 1 میلیارد و 400 میلیون دلار برای ما ضرر رسانده برای تجارای ما. ولی متاسفانه که دولت چیز نگفتن و دولت چیز سر و صدای نکردن که چرا، و حتی عکس العملای کوچک هم نشان ندادن و اونا گو بستن و گو باز کردن گپای خود. حال تقریبا 10 ماه میشه که دولت حکومت افغانستان در مقابلش یک حرکت را انجام داد که حرکت معقول بوده، با وجودی که من میفهمم که پاکستان نباید خورد گرفت و پاکستان باید سیاست کرد، تجارت امروز پاکستان انجام داد. برای شما میفهمید که 4.5 میلیارد دلار ما در پاکستان امیال مصروف خدمت است. تعداد زیادی از تجارای ما سرمایه‌گذاری مشترک امروز افغانستان دارن، ولی هیچگاه نمیشه که باز منافع ملی خود فراموش کردن. پاکستانی‌ها 4 چیز فراموش کردن. فراموش اجماعی 4 چیز عبارت از اول او یک ما قرارداد دو جانبه امروز پاکستانی‌ها داریم که در اونجا مسئولیت‌ها و مکلفیت‌های هر دوی ما روشن است، متأسفانه این رو گور تطبیق نمی‌کنند. ما یک مکلفیت‌ها و مسئولیت‌ها در سازمان ایکو امریکی داریم که او را فراموش کردن. ما یک مکلفیت‌ها و مسئولیت‌های معین در سازمان سارک هم از اینا داریم که او را اینا فراموش کردن. و جانب دیگر یک کنوانسیون کلان هم فراموش کردن که کنوانسیون است که در سازمان ملل متحد و در شورای امنیت پاس شده که مسئله کشورهای مواد بخشکه و استفاده از اینا که از بو کشوری که اونا مواد بخشکه نیستن و با آب راه دارن که متاسفانه او را فراموش کردن. از این لحاظ در این بار پاکستانی‌ها با حرکتی که انجام دادن فکر کردن که افغانستان برباد میشه، برای اینکه ما راه نداشته، ولی 56% تجارت همراه ایران بلند رفت. قزاقستان ما را برداشت و منابع ما را هم خرید و هم بر ما آورد و همچنین ازبکستان تندازی راههای هوایی که هندوستان با تخفیف
و حتی با معافیت گمرکی که انجام داد در حقیقت ما تانستیم خود ضرر کردیم، ولی سمت تقاضای ما تغییر خورد. بله استاد، ولی شما یاد کردین اینا 26 میلیارد دلار تنها کسب بیلانس تجارتشان در مجموع است از پاکستانیا، که 1.7 میلیارد دلار از این تنها در صوبه سرحد پشتونخوا بر افغانستان اینا ضرر دیدن و تقریبا به 65% تجارت از اینا کاهش یافت به افغانستان و صادرات ما به اینا به 75% کاهش یافت و تقریبا نمو حرکات تجاری ما که غیر مشروع است و غیر رسمی با 1400 راه بازروی که وجود دارد، تنها در سندات ما که در ولسوالی‌ها و اینا از پاکستانی داریم دیگه جاگزین از این آرام میره که در حقیقت کالای قزاقی، ازبکی و ایرانی شود. ولی اینا برای ما خوب بود که اگر راه را باز میکرد. و جانب دیگه نقصی که پاکستانی ها انجام دادی است که اینا یک کوریدور امروی چین ساختن که او که CPEC میگنش که چاینا پاکستان اکونومیکال کوریدور است. اینا قسمی بود که کالای چینایی را می آوردن از طریق افغانستان با آسیای میانه انتقالش میدادن و به ایران، که ما شما چون غفلت کرده بودیم، بسیار تنبلی ما در حد بالا بود، ما نتونستیم که این CPEC رو بسازیم، یعنی ایسی که که چین و افغانستان اکونومیکال کوریدور ساخته نتونستیم، بعضی واخان باید ساخته میشد که همیشه در قسمت واخان اینا جنجالای کلان رو میخزانند تا ما نتونیم جاده رو بسازیم و وصل کنیم شرق. از این لحاظ به او هم ضرر کرده اینا. مانو داره که یک چیز بسیار که جالب که است که 26 میلیارد دلار که اینا ضرر کرده، ما در حدود 3 میلیارد زیر در حقیقت ضرر است که با ما اینا قطع رابطه کردن. بله جناب استاد، تنها در 10 ماه که راه و تجارت با افغانستان مسدود است، پاکستان ادعا میکنه که 1 میلیارد دلار خسارت کرده. فکر میکنین که امین سیاست امنیت محور را ادامه بده و برعکس به خود تحریمی اقتصادی پاکستان منجر شود؟ حالا دیده میشه که پاکستان هیچ واکنش نشان نمیده، هیچ راه را برای باز کردن راههای ترانزیتی و اقتصادیش با افغانستان هنوز دنبال نکرده. و ارقام که ارائه میکنه ارقامش هم در حقیقت اشتباه آمیز است، برای اینکه اشتباه نیست که اینا قصداً غلط ارائه میکنن. ما در مارکت واچ شما و به اساس عرف رئیس اتاقای تجارت خیبر پختونخوا وقتی که تکیه کنیم 1.7 میلیارد دلار ضرر است، نه 1 میلیارد. اینا 1.7 میلیارد دلار برای ما رایی میکنن که نشده. و جانب دیگه شما میفهمین که 2.5 میلیارد دلار اینا دوران تجارتی داشتن روی ما، اینا 65% از اینا پایین اومده. من خدمت شما عرض کردم که تنها اینا از راههای غیر مشروع میتونن صادرات ما بر ما صادر کنن چیزی را. راههای دیگر به اساس فرمانی که از شورای وزیران حاکمیت افغانستان صادر شد که آقای ملا برادر رو امضا کرده کاملا بند است و خصوص ادویات از که پایین ترین و بی‌کیفیت ترین ادویه سراسر دنیا است فقط در افغانستان میتونست که کار انجام بدن و بسیاری از ادویه‌سازی ما را از میان بردن. برای ما که نقصی که اینا رساندن است که اینا در زمانی که ما میتونستیم رشد بسیار سریع انجام بدن، اینا از او کشوری بودن که تقریبا همه چیز ما را میخواستن که باز نابودی ببرن، چه از جنگلات، چه از صنایع فلزسازی، چه مسئله ادویه‌سازی، مسئله پلاستیک و مسئله غذا و غیره. همشون اینا به خود که حتی ما قسمت مالداری ما را از بین برده بودن و ما تقریبا 24.5 میلیون کیلو گوشت از اینا وارد میکردیم. این بسیار جالب است. از پاکستان کشوری که خودش مالدار است و خودش زمین داره و آب داره و بهترین چراگاه دنیا را ما داریم، ما از اینا به اندازه 25.4 میلیون کیلو گوشت وارد میکردیم. این هم همینطور ما جای به جای به بسیاری کالاهای ادنای از اینا که فقط افغانستان بازار داشت و دیگه بازار نداشت جا به جا باقی مانده. یعنی جناب استاد برآورد شما است که برآورد شما است که توقف تجارت افغانستان با پاکستان به جای از اینکه به ضرر افغانستان باشه، بحث نکات مثبتش بیشتر است و افغانستان حالا داره سر پای خودش استاد میشه. بله، ما مدتاً یک حرف زیاد داریم که حال فعلا پاکستانی‌ها در یک بحران سیاسی، اقتصادی و امنیتی گیر آمدن. از این لحاظ ما همیشه بحث ما همی بوده و حال ما همی است که آرامش در افغانستان
معنای بسیار ناآرامی در پاکستان معنا داره. از همین لحاظ است به خاطر که اینا آرام شوند در پاکستان آرام باشند، باید یک ناآرامی در افغانستان تزریق کنند. همیشه میتونه بوده. 50 سال اینا عادت چنین کارا دارن. اینا در موقعی که روسا آمدن اینجا 10 سال، اینا به 10 سال خود اتمی ساختن. تمامی سازمان‌های بین‌المللی در کشور خود را دادن و از اونجا در حقیقت تمویل میکردن تمام جنگ افغانستان. بعد وقتی 20 سال که اینا آمدن و آمریکایی‌ها داخل شدن در افغانستان، تمامی خریداری 44 کشور ناتو و ایساف و غیره از پاکستان صورت میگرفت و اینا میگفتن که از طریق پاکستان باید کار را شما انجام بدین. رشد سریع صنایع پاکستانی به اساس 20 سال تمامی قدرتی که آمریکایی‌ها داشتن و غربی‌ها داشتن بر از اینا خرج کردن. بر افغانستان خو اینا جنگ میکردن، کام چیز دیگه نمیکردن. از این فکر میکنم پاکستانی‌ها یک نوع عادت خوراکی را از افغانستان دارن. حال که بعد مانده دیگه جا نداره. چرا جا نداره؟ بین رفتن نمیتونه، وضعش خراب است، با چین رقابت نمیتونه، برای اینکه مادر تولیدات خودش هست. در خلیج حرکت نمیتونه، برای اینکه اونجا بسیار رقابت بسیار کلان است، نمیتونه رقابت کنه. و در ایران هم که از اینکه صنایعش بلندتر است. یگانه بازاری که وجود داره، بازاری که تقریبا 38 میلیون ما داریم که 45 میلیون در مجموع، دیگراش مهاجر. 38 میلیون یک بازارش 38 میلیونی مصرفی را در گیر از آمده بود. از این لحاظ او را هر دفعه تلاش میکرد که صنایع ما را از بین ببرن و حتی زراعت ما را و گپای ما را. از این لحاظ فکر میکنم که افغانستان در صورتی که اگر امروزشون اینا مدارا نکنن و دوباره گپ کم چیزی جور نشه از زمینی، وضع امنیتی، سیاسی و اقتصادی کالک بحرانی که در پاکستان آمده، این در 50 سال بی سابقه بوده. 26 میلیارد دلار تنها در قسمت تجارت اینا کسر بیناس دارن، این واردات دارن، زیادتر نسبت به صادرات کرده. شما 20% واردات پاکستانی ها از چین زیادتر شده. در افغانستان پایین شده، در جای دیگه پایین شده، صادرات به ایران پایین شده، آسیای میانه قطع شده، برای اینکه در ایران جنگ است و از راه افغانستان هم بند است. در کجا رفته میتونه؟ از این فکر میکنم که اینا یک بازی را که قسم شروع کردن که آمریکایی‌ها برشون پول میدن و اینا را باز گفتن ما جبران میکنیم. برای اینکه دو تا چی که آمد، دو سناتور که فقط یک هفته پیشتر در پاکستان آمدن، پاکستان باز نشان دادن که افغانستان تهدید برای منطقه، برای پاکستان و برای جهان است. یعنی ما داره که بیاین راه را باز کنیم که ما همین کارهایش انجام بدیم. ولی من فکر میکنم که پاکستانی‌ها این دفعه میدان هم میبازن، برای اینکه وضع امنیتی، سیاسی و اقتصادی که خراب شده، به خصوص وضع امنیتی بلوچستان و پشتونستان، جمع کردنش برای پاکستان رو نمیتونه. بله استاد، حالا پاکستان به هر حالش منافع خودش اصول میکنه و دریافت میکنه و بحث افغانستان هم کاملا مشخص است که داره با افغانستان امو سیاست های امنیت محور به پیش میبره. میخوایم دقیق بپرسم، اگر همین وضعیت ادامه پیدا بکنه، افغانستان چقدر راه برش باز است که جدای پاکستان مسیرهای بدیل را دنبال بکنه؟ همین گونه کشورهای آسیای مرکزی به جای پاکستان برن کشورهای دیگر را در لحاظ تجارت، اقتصاد و روابط تجاریشان محور قرار بدن و پاکستان را به حاشیه برانند. خوبی مربوط میشه به مدیریت مردم افغانستان و حکومت افغانستان که چقدر مدیریت میکنه ایره. آیا مدیریت میره که باز هم همون اشتباهاتی که از سابقه صورت میگیره باز هم ما با پاکستان میریم، یا ای که ما در حقیقت آل همون کارهایی که انجام شده، مثلا همین لحظه قزاقستان، ازبکستان، ترکمنستان، روسیه و آسیای میانه و پولش و ایران، کشورهای دیگه همراهشون هست. ولی یک چیز براتون میگم که هر کشور برای خود یک امتیاز داره. ما نمیتونیم که پاکستان بولدوزر بیاریم از بین ببریم که توی همسایه ما نیست، همسایه ما است. لذا یک چیز ما برای حکومت افغانستان و برای تمام اپوزیسیون مشوره میتونم که فقط روی پاکستان فشار وارد شود تا به اساس 4 سند که ما خدمت شما عرض کردم، به اساس 4 سند ما شما تجارت کنیم. اگر به اساس 4 سند همراه ما تجارت کنند، بهترین مملکت پاکستان میشه. اما استاد،
افغانستان و حکومت‌های گذشته افغانستان همه تجربه دارند که پاکستان در باب تجارت با افغانستان به هیچ کنوانسیون، هیچ قواعد و اصول پابند نبوده. هر از گاهی که فصل صادرات افغانستان به پاکستان میرسید دروازه ها را مسدود میکرد به هر بهانه. اما وقتی صادرات پاکستان دوباره به افغانستان یعنی واردات میرسید درها باز میشد و هیچ مشکل باقی نمیماند. افغانستان سالهای معضله را تجربه کرده و از این مدرک میلیاردها دلار زیان وارد شده. برش فکر میکنین که هنوز هم میشه به پاکستان اعتبار کرد که بیاین و واقعا تجارت با افغانستان را جدی بگیرن؟ اعتبار اگر ما اعتبار که ما رشد اقتصادی را از روی باوجود بریم و بتانیم کلان بکنیم، او اعتبار غلط هم است، به خاطر از اینکه وقتی ما خدمت شما گفتیم ما مدیریت میکنیم، باز ما اونمو در حقیقت یعنی تحلیل به کار میبریم چه قوت‌ها و چه ضعف‌ها و چه فرصت‌های وجود داره و چه چیز ما را تهدید میکنه در پاکستان. از این لحاظ ما میگم که ما با هیچ کس شعار ما می است، ما با هیچ کس نیستیم، ما با هم هستیم. یعنی ما داره هر کسی که هر کشوری که مطابق منافع ملی ما کار میکنه ما مو هستیم. در اون بخشی که اگر میتونه پاکستان همراه ما کار کنه و منافع ملی ما را در حقیقت تبارز بده، منافع ملی را همراهش کار میکنیم، هیچ مشکل نداریم. در جایی که اگر پاکستان حرکت کنه و منافع ملی ما را باز اونا ضربه بزنه، باز ما همراه پاکستان چی که همراه کشور دیگه شما هست ما نیستیم. از این لحاظ فکر میکنم که این مربوط میشه به سیاست و یک چیز متوجه باشین که همیشه سیاستمدارا و مقامات سیاسی حرفای دارن که برای خودشان کار انجام میتن. همیشه اقتصاد ما از دهلیز سیاست زیاد ضربه دیده تا خود از دهلیز اقتصاد. ما از لحاظ اقتصادی بسیار خوب هستیم و از لحاظ سیاسی باز اقتصاد در مجموع غیر از زمان داود خان دیگر ما حمایه کننده بسیار اساسی سیاسی باز نداشتیم. قربانتان. بله استاد، به عنوان آخرین پرسش، فعالان اقتصادی میگن که از افزایش بیکاری در خیبر پختونخوا از مدرک همی است که پاکستان با افغانستان مشکل اقتصادی و سیاسی داره و بنادر مسدود است. میخوایم بپرسم تا چی اندازه این مسئله میتونه پیامدهای امنیتی و اجتماعی پاکستان را مدیریت بکنه و عاملش باشه؟ خدمت شما خوب یک من مخالف از این هستم که با میگن پاکستان تجزیه میشه. مخالف هستم به خاطر که اینا در قدرت فیزیکی رسیدن و قدرت فیزیکی معطوف است. کشورهایی که اتمی است کمتر مورد تجزیه قرار میگیرن. ولی من میگم که دیگه از یک از زیادتر هم دیگه نمیشه، برای از اینکه حال پاکستان در درون یک بحران اقتصادی سیاسی امنیتی است. اینطوریست ما تنها اقتصادیش بگیم، اقتصادی سیاسی و امنیتی است. امنیتی شما میفهمید که امنیت خیزش‌های معینه در پشتونستان، در بلوچستان و غیره صورت میگیره و هر روز 14 15 تا زیاد کشته میشن و همین قدر که اونا سر ما حمله میکنن هر روز گپ علیه است که مسئله امنیتی است و مسئله اقتصادیش مسئله کار و بیکاری زیاد میشه. وقتی ما گفتم 26 میلیارد اینا کسر بیلانس تادیات پیدا کرد، معنا داره که به اندازه 26 میلیارد دلار کار پایین اومده. چرا کار پایین اومده؟ تولید پایین اومده. موقعی که شما صادرات نکنین، واردات کنین، معنا داره که تولید از بین میره. وقتی تولید از بین رفت، کار از بین میره، تقاضا از بین میره، درآمد از بین میره و دقیقاً بیکاری پاکستان هم تنها وقت بسیار خوب بود وضع اقتصاد پاکستان که همراه ما در حقیقت می جنگیدن. ما در حالت جنگ فراوان بودیم و پول فراوان مانند یک سیل بر از اینا می آمد. اینا از گاو غدود بر ما میدادن، بر مجاهدین میدادن. از هر $5 اینا فقط $1 بر خانواده توزیع میکرد، $4 از این پاکستانی‌ها بر خودشون میگرفت. او وقت بود که پاکستانی‌ها رشد کرد. در غیر صورت پاکستانی‌ها در زمان داود خان ما 8 و 10 تفاوت داشتیم. 10 افغانستان بود، پاکستانی‌ها در 8 رسیده بودن. بعد از اینکه داود خان از میره و جنگ آغاز میشه، پاکستانی‌ها بالای ما کمی حرکت میکنه. پیش از او پاکستان هیچ گاز ما که پیش نبود. سپاسگزارتان استاد سعید مسعود، استاد دانشگاه، از حضورتان در برنامه و اینکه فرصت گذاشتین. قربان شما، تشکر از شما. به این ترتیب رسیدیم به پایان نبض خبر. تا بعد، بدرود.